بسم الله الرحمن الرحیم. راهنمای نرم افزار پروسسینگ ماتپلو ورژن 53. ابتدا بریم سراغ نصب نرم افزار. من نرم افزار رو نصبش بکنم، طریق نصبش رو شما بگم. نرم افزار است برای شبیه سازی آب زمینی. این راهنمای نرم افزار هستش، البته به انگلیسی هست، و اینم خود ستاپ نرم افزار هستش. این راهنمای نرم افزار پرستینگ ماتپلو هستش برای شبیه سازی آب زیرزمینی و مدل های کمی و کیف. اگه این ستاپش رو من اجرا کنم، ویلکام رو نیکس میکنیم، بعد مسیر نصب مثلا همین پی ام وین. اگه خواستی توتوریالش نصب بشه یا مثلا مثال هایی که در اینقدر توی منطقه هست رو بخواهید نصب کنید، از این اینا رو میتونید تیک بذارید. مثلا جیوتکنیک، کالیبریشن و پامپینگ تست، اینا رو میتونید مثلا چکار بذارید، ولی وقت زیاد میگیره برای نصب اینها. اگر همه تیک بذارید خب نصب میشن همه شون. این نرم افزار توسط چیانگ اند کینزلباخ دیولوب شده و برای شبیه سازی آب زمینی استفاده میشه. خب نرم افزار اینجا تموم میشه. بعدی که تموم شد احتمالا ممکنه سیستم رو ریستارت بکنه، که اینو اگه ما فینیش بزنیم، اگه سیستم رو ریستارت کرد که نکرد، خیلی خوب. میریم سراغ نصب خود نرم افزار. نرم افزار رو که نصب کرد، میریم سراغ نرم افزار. اینجا هستش، این علامت مکعبی که اینجا هست، پرستینگ ماتپلو رو اجرا میکنیم. این پرستینگ ماتپلو که اجرا شد، این پنجرهش باز میشه. اگه از مثال های موجود توی خود نرم افزار استفاده بکنیم، سی پروگرام فایلز و پی ام وی رو باید پیدا کنم. اینجا پی ام وی یه سری سمپل مثلا داره خودش به صورت MT3D پس یو کود اگزمپل هاش. مثلا اگه این بیسیکشو بیارم، بیسیک مثلا یکشو بیارم، یه فایل ساده شو اینجا میتونیم ببینیم. خب این فایل باز شد، اینجا نوشته بیسیک 1 پی ام وی 5. اگه من برم مثلا میرم میخوام ببینم شرایط مرزیش چجوری بوده، اینو میذارم. این شرایط مرزی در حقیقت یک شبکه فاینت دیفرنس یا تفاضل محدود رو نشون میده. اینجا یک مرز رنگ آبی رنگ، یک مرز در حقیقت کانستنت هده، و اینا چیه در حقیقت تکچو هستش. این سوفای ما هستش. برای خروج از اینجا از این قسمت استفاده می‌کنیم. لیو ادیتور که بزنیم میتونیم خارج بشیم. اگه دیتا رو تغییر داده باشیم یس رو می‌زنیم، اگه تغییر نداده باشیم نو رو می‌زنیم. برمیگردیم به منوی اصلی. خب این اگه منوها رو من توضیح بدم، اگه می‌خوایم یه مدل جدید بسازیم از نیو مدل استفاده می‌کنیم. اگه می‌خوایم اطلاعات رو مثلا در ارتباط با مدل، مثلا خود من مثلا می‌نویسم بهروز اعتباری، اینجا می‌تونم چیکار کنم براش؟ اینجا براش تعریف کنم اینو. اوکی. تاریخ مدل سازی. توی قسمت اینجا اگه مدلی رو داشته باشیم میتونیم به صورت پلاتش بکنیم، به صورت CAD یا JPEG اینا، یا انیمیشن بسازیم. این در این قسمت میتونیم مدل رو تبدیل کنیم مثلا به یه مدل دیگه، به ماتپلوی 89، یا مثلا مدلای تلسکوپیک کار کنیم. مدل تلسکوپیک مثلا یک مدل لوکال هستش که مثلا شهر کوچیک بیرجند رو بخوایم توی آبخان بزرگ مثلا دشت بیرجند مدل سازی کنیم، میتونیم به صورت تلسکوپیک بریم جلو شهر بیرجند، بعد مثلا بیایم به صورت سایت، یعنی از ریژنال به لوکال، از لوکال به سایت میام چیکار کنیم، تلسکوپیک مدل رو تبدیل کنیم. مثلا بگیم از فلان سطح و ستون، از فلان سطح تا فلان ستون چیکار کنیم، اینو برام به برش بزن. حالت برش زدن از این منطقه بزرگتر هستش. اما برای ساخت شبکه فاین دیفرنس، اولین کاری که ما میکنیم اینه که سایز مشام رو باید تعریف کنیم براش. بذارید من یه مدل جدید بسازم اینجا، مثلا یه نیو مدل. اگه من بسازم اینجا، برم سراغ مثلا یه مسیری، میام اینجا چیکار کنم، یه مدلی رو ایجاد کنم. مثلا اینجا اسمش رو بذارم چی؟ سمپل. تو این سمپل مثلا میتونم چیکار کنم، مثلا بدم درمیان، دشت درمیان. مثلا دشت درمیان که میخوام اینجا بسازم، یه جیو دیتابیس ساختم اینجا. حالا میخوام ببینم که دشت من که در دشت درمیان هستش چه مختصاتی داره، بعد UTMش چقدر هست، طول منطقه چقدره، عرض آبخان چقدره، اینا رو همه رو باید قبل از کار بدونم.
خب برای کار میرم با استفاده از جی آی اس یا مثلا ArcGIS 3.2 یا ArcGIS منطقه رو بررسی میکنم و بعد میام سراغ چیز سراغ نرم افزار مدل سازی. اگه دقت بکنید اینجا دشت درمیان اینجا واقع شده، این دشت بیرجن هستش، این دشت سرویس شمالی، دشت درمیان قسمت جنوبیش اینجا قرار گرفته. تعداد پوزیشن‌هاش هم هست چقدر؟ 1 2 3 4 5 6. اگه نخواستید بشماری هم چیکار می‌کنید؟ از اینجا از این ابزار سلکت فیچر می‌زنید، مثلا میگه چقدر چند تا پیزومت داره، اینا هست چقدر؟ 11 تا پیزومت داره. پس ما می‌خوایم یه مهند منطقه مدل سازیم که 11 تا پیزومت داره. عرض منطقه چقدر است؟ مثلا ما می‌خوایم این منطقه رو مثلا این پلیگون رو چیکار کنیم؟ شبیه سازی کنیم. عرض منطقه اون هست 18 کیلومتر. طول منطقه اون مثلا هست 21 کیلومتر. پس این 18 در 22 کیلومتر رو تقریبا چی توی ذهنمون باید بسپاریم. 18 در 22. این هم طول عرض جغرافیاییشه. مثلا از اینجا از 777 شروع میشه تا 804. یا اگه مثلا زون 41 رو براش تعریف کنیم میتونیم از 270 مثلا 3 تا 200 مثلا 90 مثلا 2300 مثلا این منطقه رو چیزشو داشته باشیم. حالا اگه مثلا ما در نظر بگیریم می‌خوام یه گرید 50 متر 500 متر 500 متر بسازیم، اگه اینجا 18 کیلومتر هست یعنی 18000 متر است. اگه بخوام شبکه فاین دیفرنس بسازیم، شبکه فاین دیفرنس ما در حقیقت 500 متر هر سلولش باشه میشه چقدر؟ 18 تا 2 تا 36 تا 22 تا میشه چقدر؟ 44 تا. پس ما اینجا میایم چیکار می‌کنیم؟ یه گرید می‌سازیم، مش سایز نمبر لیرش مثلا یک سفره هستش. تعداد ستون‌های ما هستش چقدر؟ یعنی طول عرض منطقه 18 تا 36 تا و عرض من هست 44 تا. حالا ببخشید تعداد عرض اینجا تعداد 44 تا. خب سایز چقدر؟ 500 متر. این 500 متر رو اینجا برای چیکار می‌کنیم؟ تعریف می‌کنیم. اینجا چیزی ساخته میشه، این شبکه فاین دیفرنسی ساخته میشه. حالا اگه بخوام اینو ببریم به دنیای واقعی، باید چیکار کنیم؟ انوایرمنت برایش چی تعریف کنیم؟ برایش ایکس و ایگرگ منطقه رو تعریف کنیم.